اتوکشی گلبرگ شقایق. ما گلبرگ رو روی یه پارچه آستری نازک باشه قرار میدیم. من دستکش دست کردم چون خیلی داغ میشه، شما هم حتما دستکش دست کنید. با اتو این گلبرگ رو گرم میکنیم. بعد از وسط تا میکنیم و پارچه آستری رو روش میکشیم. دستمون رو روی گلبرگ میذاریم و از قسمت بالا کامل میکشیم به سمت پایین گلبرگ. به این شکل حالت میدیم. یک بار دیگه برای شما انجام میدم. گلبرگ رو میذاریم روی میز، با اتو گرم میکنیم کامل. از وسط تا میکنیم و آستری رو روش میذاریم. دستمون رو روی گلبرگ فشار میدیم محکم و بعد از زیر دستمون با فشار میکشیم. این مقدار اینجا نگه میداریم. به این شکل همه گلبرگ ها رو به این صورت حالت میدیم و میریم برای مونتاژ.